سلام، من فاتی هستم. میخوایم امروز این طراحی ها رو با مارکر رنگ کنیم. اول مثل همیشه میایم رنگای زمینه رو میزنیم، یعنی ته رنگ هر طرحی که داریم رو میزنیم، شروع میکنیم به سایه زدن و دونه دونه لکه های تیره تر رو اضافه میکنیم و قطعا ما باید از رنگ روشن شروع کنیم و به تیره برسیم. من معمولا این قسمت های چشم و ابروش رو یا قسمت های مشکی رو هم بعضی وقتا با راپید میکشم، راپید مشکی، بعضی وقتا هم با رنگ مشکی مداد رنگی کار میکنم. با هر کدوم راحت ترین میتونید انجام بدید. قبلا خیلی این کار رو میکردم، مثلا مو رو میکشیدم یا هر چیزی دیگه ای رو که میکشیدم سعی میکردم دونه دونه و خط به خط همه طرحش رو طراحی کنم، ولی الان نه، الان بیشتر حالت لکه‌ای کار میکنم. لکه ها رو میذارم و از اون لکه ها طرحی که میخوام رو به دست میارم و دونه دونه اگه جزئیات دیگه ای هم خواستم بهش اضافه میکنم. همیشه آخر سر حالا من از رنگ آبی و بنفش استفاده میکنم، چون رفلکس آسمون حتما روی اشیا یا حتی اگر یک چهره رو میکشین قطعا وجود داره و اون رو به صورت انعکاس میده و باید اون رو در نظر بگیریم و حتما تو کارامون داشته باشیم. وقتی که با مارکر کار میکنین اولین چیزی که حتما از رنگای روشن
استفاده کنید، شروع کنید و بعدش بیاین رنگا رو کم کم تیره تر کنید. و اینکه میتونیم یه سری لکه‌های سفید و اونا رو حالا اشکال نداره میتونیم آخر بذاریم، ولی معمولا از روشن‌ترین رنگی که دارین شروع کنید به تیره تر کردن که بتونید کنترل اوضاع رو داشته باشین. حالا بر فرض اینکه طبیعت انسانه یا یک اشیاء میوه هرچی هست، قطعا با هم متفاوته کشیدنشون و لکه گذاری هایی که کار میکنیم. چیزی که مهمه اینه که شما با تمرین میتونید این تغییرات رو و اینکه کدوم و کی استفاده کنید با تمرین شما متوجه میشید. شما میتونید معمولا این طرحی که میکشین و کامل همش با مارکر باشه، خب ولی من چون از یه سری بافتا خوشم میاد دوست دارم بافت مداد رنگی هم روی کارم حتما باشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا آخر نگاه کردین. لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. ممنون میشم اگر نظری دارین برام کامنت کنین.